در صحیح بخاری یک جلدی در کتاب فضائل اصحاب النبی صفحه 913 ملاحظه می‌فرمایید حدیث 3706 اینجا روایت آورده از ابراهیم ابن سعد که از پدرش سعد ابن ابی وقاص که قال النبی لعلی اما ترضی ان تکون منی به منزلت هارون من موسی، آیا راضی نمیشوی که جایگاه تو مانند جایگاه هارون نزد من باشد، نزد حضرت موسی باشد؟ این به اصطلاح یک سند و همینطور در کتاب المغازی صفحه 1081 حدیث 4416 اینجا میگه وقتی که آقا رسول الله به تبوک برای تبوک خارج شدن از مدینه و استخلف علیاً یعنی حضرت رو به عنوان جانشین خود در مدینه قرار دادن. فقال اتخلفنی مع النساء و الصبیان، آیا من رو همراه با زنان و کودکان در مدینه قرار میدهید؟ یعنی منظور شما آیا این هست که من که مرد جنگیم نجنگم در مدینه پیش اینها باشم؟ بله. حضرت نه تنها پاسخ داده که نه این گونه نیست، شما جایگاه مهمی دارید، بلکه آمدن یک جایگاه بسیار بالایی رو برای حضرت بیان کردن که الا ترضی ان تکون منی و منزلت هارون من موسی الا انه لیس نبی بعدی. در کتاب صحیح مسلم چاپ دارالحدیث قاهره جلد 4 صفحه 44 کتاب فضائل الصحابه اینجا هم این روایت آمده. در روایتی اینطور آمده و ماجرای غزوه تبوک رو سعد بن ابی وقاص نقل میکنه که خلف رسول الله علی بن ابی طالب فی غزوه تبوک فقال یا رسول الله تخلفنی فی النساء و الصبیان، که حضرت اون پاسخ دادن که غیر انه لا نبی بعدی. و روایت 32 باز یک روایت مفصلی از همون روایتی که سعد بن ابی وقاص با معاویه گفتگو میکنه و معاویه دستور میده که دشنام بده علیه بالله به حضرت علی علیه السلام. سعد بن ابی وقاص این کار رو انجام نمیده و بعد وقتی سوال میکنه که چرا این کار رو انجام ندادی، میگه من 3 فضیلت شنیدم از آقا رسول الله در رابطه با حضرت علی که اگر اونها رو داشتم از حمر النعم برا من با ارزشتر بود، از اون شترهای سرخموی با ارزشتر بود. یکیش همین که آقا در بعضی از مغازی حضرت رو جانشین قرار داد و بعد گفت که اما ترضی ان تکون منی به منزلت هارون من موسی. و دیگری هم بحث اعطای رایت در روز خیبر بود، لاوتین الرایت رجلا یحب الله و رسوله و یحبه الله و رسوله. و دیگری هم بحث آیه مباهله که تعالی ندعو ابناءنا و ابناءکم و بعد فرمودن که اللهم هؤلاء اهلی. این هم آمده. باز یه روایت هم 2 مرتبه بعدش نقل میکنه که باز اون روایت ماجرا درش وجود نداره، فقط همین خود روایت است که اما ترضی ان تکون منی به منزلت هارون من موسی که اینجا بیان شد.